فصل 5. کسب و کارها را بخرید، نه سهام را. به محض اینکه سهام کسب و کار مناسبی را خریدید، بگذارید دیگران نگران بازار سهام و صعود و نزول قیمت‌ها باشند. با توجه به فلسفه بافت، یکی از عوامل مؤثر در موفقیت سرمایه‌گذاری این است که به یاد داشته باشید بخشی از یک کسب و کار واقعی را می‌خرید. سهام‌ها به خودی خود چیزی برای گفتن ندارند، بلکه کسب و کارها هستند که به سهام‌ها معنی و مفهوم می‌بخشند. وقتی سهامی را می‌خرید، مهم نیست شبکه‌های تلویزیونی و مطبوعات چه نظری درباره آن سهام دارند. چیزی که مهم است و لازم است درباره آن فکر کنید، کسب و کار شرکتی است که سهام آن را خریده اید. به بیان دیگر، سرمایه‌گذاری دلالی نیست، بلکه خرید کسب و کارهاست. کسب و کارهای واقعی. تقریباً تمام کسب و کارهای واقعی در بلند مدت به موفقیت میرسند، ولی کسب و کارهای اشتباه هیچ وقت چه در کوتاه مدت چه در بلند مدت موفق نمی‌شوند. مهمترین کاری که می‌توانید قبل از خرید سهام یک شرکت به عنوان یک تحلیلگر، نه صرفاً به عنوان یک سرمایه‌گذار انجام دهید، بررسی تجارت‌های آن شرکت و آینده آن تجارت هاست. توجه به قیمت سهام اهمیت دارد، ولی از آن مهمتر توجه به ارزش واقعی شرکت است. بدون شک قیمت و ارزش ذاتی یک شرکت باید به هم نزدیک باشند، ولی در بسیاری از موارد این گونه نیست. ارزش یک شرکت با توجه به نوع فعالیت شرکت و اینکه چقدر نسبت به رقبا بهتر عمل می‌کند، رشد می‌کند. سرمایه‌گذار هوشمند سرمایه‌گذاری است که با توجه به این گونه ارزیابی‌ها شرکت ارزشمندی را می‌خرد. بافت همواره تأکید می‌کند که تمام مسئله مربوط است به دستاوردهای شرکت، کارهایی که شرکت در حال انجام آن است و برنامه‌هایی که در آینده دارد، و البته سوال اساسی این است که چقدر این کارها را خوب انجام می‌دهد. کلید انتخاب بهترین سهم‌ها توجه به دستاوردهای شرکت است. درباره تاریخچه نتایج مالی شرکت‌هایی که در لیست خریدتان هستند مطالعه کنید. بافت شرکت معظم نساجی آمریکا را در سال 1985 بررسی کرد. بررسی او شامل مطالعه بر روی شرکت بین سالهای 1964 تا 1985 بود. سهام این شرکت در سال 1964 به قیمت $60 به ازای هر سهم معامله می‌شد. 20 سال بعد آشکارا این سهام تکان کوچکی خورده بود. با وجود هزینه‌های سرسام‌آور، شرکت کماکان به صورت مستمر در حال دست و پا زدن برای بقا بود.
نتیجه تحقیقات بافت این بود که شرکت نساجی شرکت مناسبی برای خرید نیست. فلسفه بخر و نگهدار در صورتی که سهام شرکت ناموفقی را بخرید از همان ابتدا جواب نمی‌دهد. با نگاهی رو به عقب و بررسی تاریخچه شرکت‌های اینترنتی و ترکیدن حباب قیمتی آن شرکت‌ها، اهمیت تئوری بافت درباره تجزیه و تحلیل شرکت‌ها برای ما اثبات می‌شود. در آن روزهای خوب مردم سهام انواع و اقسام شرکت‌های فناوری را که قیمت سهامشان در حال افزایش بود می‌خریدند، ولی ارزش شرکت‌ها و چشم‌انداز بلند مدت آنها را نادیده می‌گرفتند. سرمایه‌گذاران با توجه به کیفیت واقعی شرکت‌ها، سهام شرکت‌ها را با توجه به رشد قیمتشان در بازار می‌خریدند. شرکت‌هایی مانند گلوبال کراسینگ به قیمت بیش از $80 خرید و فروش می‌شدند. این سهام‌ها امروز کاملاً بی‌ارزشند. بافت حتی یک سهم از شرکت‌های اینترنتی را نخرید، زیرا معتقد بود که این گونه شرکت‌ها قابل پیش‌بینی، سودآور و دارای ترازنامه و جریان نقدینگی مشخصی نیستند. فلسفه بافت به او میگفت حتی به این شرکت‌ها نزدیک هم نشو. بافت چگونه تشخیص می‌دهد که چه سهامی برای خرید مناسب است؟ او به دنبال 4 شاخصه زید در شرکت هاست. 1. شرکت کسب و کاری داشته باشد که او قادر به درک آن باشد. 2. شرکت هایی که دارای چشم‌اندازهای بلند مدت باشند. 3. شرکت هایی که به وسیله افراد درستکار و لایق اداره می شوند. 4. قیمت سهامشان جذاب باشد. یک مربی محافظه‌کار فوتبال یک بار درباره عدم علاقه‌اش نسبت به مسابقه هایی که به پایان رسیدند می گفت وقتی یک بازی به پایان میرسد ممکن است 3 اتفاق افتاده باشد: برد، تساوی و باخت، که 2 تای آن بد است. بافت هم درباره کسب و کارهایی که قادر به درکشان نیست جمله مشابهی دارد. او معتقد است که کسب و کارها به 3 دسته تقسیم می‌شوند: بی خطر، محافظه‌کارانه و غیر جذاب ولی بسیار مؤثر. بافت شرکت‌هایی که درکشان راحت‌تر است را به این خاطر که این گونه شرکت‌ها آینده‌ای بهتری دارند و جریان نقدی آیندهشان قابل پیش بینی است دوست دارد. از این دست شرکت‌ها می‌توان به شرکت شکلات‌سازی سیز و کوکاکولا اشاره کرد. این شرکت‌ها به دلیل داشتن ثبات، جریان نقدینگی قابل پیش بینی و درآمدزایی مورد علاقه وارن بافت هستند. این شرکت‌ها دارای قابلیت انجام کار مشابه در طول 50 سال متمادی از همین امروز هستند. بافت معتقد است که اگر با اعتماد به نفس قابلیت پیشبینی این گونه شرکت‌ها را ندارید، کار شما به جای سرمایه گذاری دلالی است. مطمئناً سرمایه گذاری با عدم قطعیت همراه است. هدف کاستن این گونه عدم قطعیت‌ها تا جایی ممکن است. بافت از شرکت‌های پیچیده‌ای که به دلیل آینده نامعلومشان تغییرات بسیاری دارند اجتناب می‌کند. درآمدها و جریانات نقدی 2 رکن از ارکان اصلی شرکت‌های موفق هستند. عده‌ای ممکن است از بافت به دلیل ریسک نکردن روی شرکت‌های جدید انتقاد کنند، ولی احتمالاً جواب او به این دست منتقدین این است که سیری نقد به از حلوای نسیه. بهتر است درآمدهای شناخته شده را کسب کنیم تا به دنبال بازده سرمایه شگفت‌انگیز از طریق قمار باشیم. دنبال قطعیت در بازار مردد بگردید. شرکت‌هایی را پیدا کنید که در بلند مدت کارایی خودشان را نشان می‌دهند. بافت میگوید در بیشتر مواقع گذشته بهترین شاخص برای آینده است. ممکن است برای عده‌ای قابل قبول نباشد. آنها معتقدند که خیلی وقتها تغییرات شدیدی در اقتصاد و بازار شاهد هستیم که هرگز در گذشته اتفاق نیفتاده بود. بافت با این نوع طرز فکر مخالف نیست. فقط او بر مبنای این طرز فکر سرمایه گذاری نمی کند. او معتقد است دنبال شرکت‌هایی بگردید که کاری را که امروز انجام می‌دهند 10 سال پیش هم انجام می‌دادند. اما چرا؟ فقط به یک دلیل: زیرا این شرکت‌ها زمان کافی در اختیار داشتند تا بفهمند چگونه کارها را درست انجام دهند. بافت همیشه در چنین مواقعی به شرکت شکلات‌سازی سیز اشاره می‌کند و می‌گوید این شرکت یک بازار بسیار خوب برای فروش محصولاتش پیدا کرده که به کندی با تغییر روبرو می‌شود. حالا تصور کنید که در آینده هم همین روند را داشته باشیم. در چنین وضعیتی احتمال اینکه شرکت با اشتباه مواجه شود بسیار اندک است. آیا ادامه تولید محصولات شرکت با دوام است؟ در ابتدا این سوال را از خودتان بپرسید. بیشتر کدام محصول احتمال حضور در بازار برای 10 سال آینده را دارد؟ یک نوع خاصی از نرم افزارهای کاربردی یا یک نوع خاصی از بستنی شرکت لبنیات کوین؟ جواب کاملا واضح است. بستنی. تا 10 سال آینده نرم افزارها به سرعت تغییر پیدا می کنند.
اگر شما متوجه نباشید که یک شرکت دقیقاً در 10 سال آینده به کدام سمت حرکت می‌کند، احتمالاً کسب و کار آن شرکت برایتان قابل درک نیست. اگر کسب و کاری را که پولتان را خرجش می‌کنید درک نکنید، این بیشتر به قمار شبیه است تا سرمایه‌گذاری. 3 نکته کلیدی که به سرمایه‌گذاران در داشتن چشم‌انداز بلند مدت کمک می‌کند. به خاطر داشته باشید که سهام بخشی از کسب و کار است. سهام شرکت‌ها را به دلیل تغییرات قیمت آنها نخرید. سهام شرکت‌ها را بر اساس تجزیه و تحلیل کسب و کار و چشم‌انداز آیندهشان بخرید. قبل از خرید یک سهم درباره مسائل بنیادی پیرامون کسب و کار آن شرکت ارزیابی کنید. بررسی موارد زیر به شما در ارزیابی بلند مدت شرکت‌ها کمک می‌کند. سود، درآمدها، جریان نقدینگی، ترازنامه و سود و زیان. از اینترنت برای انجام کارها استفاده کنید. چندین سال قبل مطالعه بر روی شرکت‌ها و چشم‌اندازشان روزها و هفته‌ها وقت می‌برد. حتی این کار شاید برای افراد غیر متخصص غیر ممکن بود. ولی در عصر حاضر تعداد بیشماری از سایت‌های اینترنتی وجود دارند که انواع و اقسام اطلاعات را به صورت رایگان در اختیار کاربرانشان قرار می‌دهند. از گزارش‌های سالانه گرفته تا درآمدها و غیره. به سهام در بازی کوتاه مدت نگاه نکنید. به کسب و کار شرکت‌ها آن هم در بلند مدت بیاندیشید. فصل 6. دنبال شرکتی باشید که دارای فروش امتیاز کالا و خدمات باشد. این گونه شرکت‌ها یک حفاظ بلند در اطرافشان است که آنها را نفوذ ناپذیر می‌کند. این نوع کسب و کارها همانهایی هستند که باید در جستجویشان باشید. وارن بافت تمایل به خرید شرکت‌هایی دارد که دارای محصولات و مزیت رقابتی پایان ناپذیر باشند. او به دنبال شرکت‌هایی است که در بازارشان بر دیگر رقبا تسلط دارند. او از تشبیه قله عظیم و غیرقابل تسخیری که با خندق‌های عمیق احاطه شده است برای توضیح ایده خود استفاده می‌کند. بافت معتقد است شرکت‌هایی که دارای حق فرانچایز هستند همانند قله‌های نفوذناپذیرند. منظور او صرفاً فرانچایزهایی مانند پیراشکی دانکین یا برگر کینگ نیست، بلکه نهادی که دارای حق ویژه برای فروش امتیاز است که این حق ویژه تقریباً موفقیت آن را تضمین می‌کند. خدمات یا محصولاتی که توسط یک فرانچایز اقتصادی خوب ارائه می شود باید دارای معیارهای زیر باشد. 1. مورد نیاز باشد. 2. بیش از حد وابسته به سرمایه نباشد. 3. دارای جانشین نباشد. 4. مشمول تنظیم قیمت‌های دولتی نباشد. شرکت شکلات‌سازی سیز که قبلا درباره آن صحبت کردیم مثال خوبی برای این گونه فرانچایز هاست. این شرکت یک شرکت با مزیت رقابتی با دوام است. شرکت سیز در عرض 70 سال گذشته یکی از فروشنده‌های موفق شکلات بوده است و احتمالاً تا 70 سال آینده هم همین روند را ادامه خواهد داد. محصولات شرکت سیز از محصولات رقبا برجسته‌تر است. مردم محصولات شرکت سیز را به واسطه حسن شهرت شرکت و کیفیتش می‌خرند. حتی مصرف کنندگان محصولات سیز مایل به پرداخت پول بیشتری برای محصولات این شرکت هستند. پس بنابر هدف شما به عنوان یک سرمایه گذار این است که به دنبال شرکت هایی باشید که دارای امتیاز فرانچایز هستند.
بسیاری از این سرمایه‌گذاران کار خود را با پرسش این سوال آغاز می‌کنند: چقدر احتمال دارد که این شرکت در این صنعت به خصوص دنیا را عوض کند؟ بافت معتقد است در تجزیه و تحلیل بنیادی پرسیدن این گونه سوالها ما را از رسیدن به هدف اصلی باز می‌دارد. البته محصولی که مورد نیاز مصرف کنندگان باشد احتمالاً دارای قدرت تغییر دنیا یا بخشی از آن خواهد بود. ولی بافت معتقد است که نکته اساسی این است که آیا این شرکت دارای مزیت رقابتی با دوام و بلند مدت است یا نه. بهتر است شرکت سیز را که برای تغییر دنیا به وجود نیامده بخریم تا شرکت ماشینسازی دلوران را که تلاش کرد با شرکت دیترویت بجنگد. نتیجه این شد که شرکت سیز یک خندق عمیق در اطراف شرکتش به وجود آورد، چیزی که شرکت دلوران نداشت. شرکت دلوران سالهاست که از صحنه رقابت حذف شده است. به دنبال شرکت‌هایی باشید که دارای دژی مستحکم هستند. شرکت‌هایی را پیدا کنید که برتر از رقبایشان باشند. بافت در ابتدای کار متوجه اهمیت فرانچایز نبود. او بیشتر روی خرید عالی تمرکز می‌کرد، چیزی که در بلند مدت به ضرر او تمام شد. بافت با خرید شرکت‌های تولید تجهیزات کشاورزی، سوپرمارکت‌های سکند تایر و شرکت نساجی نیو انگلند که خریدهای نامناسبی بودند درس بزرگی گرفت. او شرکت نساجی نیو انگلند برکشایر هاتوی را در سال 1965 خرید. بافت 20 سال بعد بخش تولید پارچه شرکت برکشایر هاتوی را به دلیل آنکه هزینه بر بود و آینده‌ای نداشت از رده خارج کرد. رقبای بین‌المللی در حال از بین بردن این بخش از شرکت بودند. شرکت نساجی برکشایر هاتوی به دلیل ضعف در مزیت رقابتی پایدار فرو ریخت. بافت در سال 2003 در مقایسه با کاری که در ابتدای فعالیتش کرده بود، بسیاری از ناظران را حیرت زده کرد. او در حدود 2 میلیارد سهم از سهام شرکت چینی تولید نفت پتروچاینا را خرید. شرکت بزرگی که تا پیش از آن کمتر کسی اسمی از آن شنیده بود. برترین شرکت تولید کننده نفت در چین و 4مین تولید کننده نفت خام در دنیا از بابت سوددهی. سهام این دست از شرکت‌ها سهامی هستند که اگر به اندازه کافی خوششانس باشید برای اضافه کردن به سبد سهامتان پیدا خواهید کرد. نکته کلیدی دیگر برای خرید شرکت‌های دارای فرانچایز یا هر نوع شرکت دیگر انتظار برای رسیدن به قیمت قابل معامله است. این شاخص روش سرمایه‌گذاری بافت بود. هیچ وقت به سرعت به بازار وارد و از آن خارج نشوید. تحقیقات نشان داده معامله‌گرانی که مکرر وارد و خارج می‌شوند بیشتر از دیگران متضرر می‌شوند. تیموتی ویک یکی از کارشناسان بافت پیشنهاد می‌دهد که لیستی از شرکت‌های مورد علاقه‌تان به همراه بالاترین قیمتی که حاضر به پرداخت آن هستید تهیه کنید. این لیست را همیشه همراه خود داشته باشید و هر روز قیمت‌ها را بررسی کنید. این کار علاوه بر این که به شما در داشتن نظم و انضباط کمک می‌کند، سبد سهامتان را هم از خطرات احتمالی مصون می‌دارد. پیشنهادهایی که به شما در انتخاب، خرید و نگهداری سهام شرکت‌های مناسب یاری می‌دهد. دنبال فرانچایزهایی باشید که در گذر زمان آزمایش خود را پس دادند. همیشه به دنبال شرکت‌هایی باشید که با معیارهای بافت همخوانی دارد. شرکتی که محصولات و خدماتش مورد نیاز باشد. سرمایه بر نباشد، محصولاتش مشابه دیگری نداشته باشد و مشمول کنترل قیمت‌ها نباشد. قبل از خرید شرکت‌ها، آنها را از لحاظ بنیادی بررسی کنید. قبل از خرید سهام از هیچ تلاشی برای بررسی شرکت مورد نظرتان فروگذاری نکنید. این به شما در اتخاذ تصمیم مناسب برای سرمایه گذاری و دستیابی به سود در بلند مدت کمک خواهد کرد. بافت میگوید اگر شرکتی را دیدید که دور تا دور آن با خندق‌های عمیق احاطه شده است، آن شرکتی است که برای سرمایه گذاران در بلند مدت بیشترین سود را برایتان به ارمغان خواهد آورد.
فصل 7. شرکت‌هایی با فناوری‌های پایین را بخرید، نه شرکت‌هایی با تکنولوژی‌های پیشرفته. در دنیای بافت، سرمایه‌گذاری به ندرت فعالیتی توأم با هیاهو و کشمکش است. سرمایه‌گذاری‌های او کمتر درباره چیزهایی مانند راکت، لیزر و کالاهای شبیه به آن است. او بیشتر روی این چیزها سرمایه‌گذاری می‌کند: آجر، فرش، رنگسازی و عایق ساختمان. وارن بافت این شرکت‌ها را خریده است. یک شرکت تولید رنگ، تولیدی فرش، تعدادی از شرکت‌های مبلمان و یک تولیدی لباس زیر. اینها شرکت‌هایی هستند که معمولاً بافت علاقه‌مند به سرمایه‌گذاری روی آنهاست. او این شرکت‌ها را به دلیل اینکه به راحتی قابل درک و فهم است، دارای کسب و کاری استوار و پایدارند و جریان نقدینگی قابل شناسایی دارند انتخاب می‌کند. این گونه شرکت‌ها خوب، تجملاتی و فریبنده نیستند. شرکت‌های پایداری هستند که در بازی زمان تغییر چندانی نمی‌کنند و دارای درآمد ثابت و رشد درآمد در طول سال‌های متمادی هستند. بافت شرکت‌های مرموز و عجیب و غریبی که اسمشان بر پایه تکنولوژی استوار است را نمی‌خرد. شرکت‌هایی مانند شرکت‌های فیبر نوری، نرم افزارهای کامپیوتری و شرکت‌های بیوتکنولوژیک. بافت معتقد است درآمد این گونه شرکت‌ها به سرمایه‌گذارانی که این شرکت‌ها را پدید آورده‌اند نمی‌رسد. او همچنین معتقد است صنعت‌هایی مانند صنعت رادیو و تلویزیون که زندگی ما را به کلی تغییر داده‌اند برای سرمایه‌گذاری گزینه‌های مناسبی نیستند. در دام جذابیت شرکت‌های تازه تأسیسی که چشمانداز رشد خیره کننده دارند نیفتید. بر اساس ارزیابی‌های واقع‌بینانه، همان عواملی که باعث جذابیت این گونه شرکت‌ها شده‌اند، دوامشان را در بلند مدت بسیار مشکل می‌کند. بله، ریسک روی شرکت‌های مسحور کننده ممکن است در کوتاه مدت موفقیتی را به همراه داشته باشد، ولی در نهایت احتمالاً با شکست مواجه خواهد شد. اما شرکت‌های آجرسازی، رنگسازی، فرش بافی و اساسیه خانه چطور؟ این گونه شرکت‌ها با شانس زیاد احتمالاً تا 100 سال دیگر هم پابرجا خواهند ماند. دلیل آن هم در محصولاتشان نهفته است، زیرا احتمالاً اینکه در 100 سال آینده محصولات این گونه شرکت‌ها کهنه و منسوخ گردند بسیار اندک است. این گونه شرکت‌هایی هستند که دارای مزیت رقابتی بلند مدت و قدرت درآمد ثابت میباشند. بافت میگوید به 30 سال آینده فکر کنید. عملکرد 30 ساله یک سرمایه‌گذاری بسیار بهتر از عملکرد 3 ساله آن است. بافت میگوید سهام شرکت‌های با فناوری بالا ممکن است برای دیگران مناسب باشد. ولی وقتی بافت نمیتواند بفهمد که چه کسی و چگونه در آن صنعت در حال پول درآوردن است، از آن شرکت فاصله میگیرد. در مقابل هر وقت میتواند جریان درآمدی شرکتی را تشخیص دهد، برای خرید آن شرکت بسیار مشتاق است. بافت بسیار منظم است. اگر کسب و کاری را درک نکند یا اگر آن کسب و کار پیچیده و غیر قابل پیش بینی باشد، پولش را در جیبش نگه خواهد داشت. داشتن این نظم برای پیاده سازی فلسفی سرمایه‌گذاری بافت بسیار اهمیت دارد. نسبت به کسب و کارهای مرموز محتاط باشید. همچنین از شرکت‌هایی که تغییرات عمده در افق آنها اتفاق می‌افتد فاصله بگیرید. اگر نمی‌توانید تشخیص دهید که یک شرکت چه وقت و از چه طریق درآمدزایی می‌کند، از آن اجتناب کنید. یک بار بافت در سال 1988 راهنمای سرمایه‌گذاران مجله فورچون که 1000 شرکت معظم را ارزیابی کرده بود، آنالیز کرد. او اشاره کرده بود که کسب و کارهای دنیوی بهترین کارایی را داشتند. این کاملا موضوع مسابقه بین خرگوش و لاک پشت بود. شرکت‌های ملال‌آور در تمام موارد از شرکت‌های جذاب و خوش زرق و برق پیشی گرفته بودند. مثل داستان خرگوش و لاک پشت که در نهایت لاک پشت برنده بود. وسوسه معاملات به سرعت ثروتمند شوید که با شرکت‌های پیچیده مرتبط هستند نشوید. این گونه شرکت‌ها در بلند مدت قابل پیش‌بینی نیستند. چند راهی که با به کار بستن آنها می توانید استراتژی سرمایه‌گذاریتان را تصحیح کنید. از کسب و کارهایی که در صنایع تغییرپذیر هستند اجتناب کنید. یکی از کلیدهای بافت خرید شرکت‌هایی است که قابل درک، دارای مدل کسب و کار قابل پیش‌بینی و رشد درآمد ثابت باشد. درگیر جاذبه شرکت‌های با فناوری بالا نشوید. معمولاً این گونه شرکت‌ها به سختی در بلند مدت قابل پیش‌بینی هستند. روی شرکت‌هایی که اقتصاد قدیمی دارند سرمایه‌گذاری کنید. بافت عاشق شرکت‌های ملال‌آور است، به خاطر اینکه این گونه شرکت‌ها احتمالاً برای ده‌ها سال آینده کسب و کار مشابهی را ادامه خواهند داد. دنبال شرکت‌هایی باشید که حداکثر در 50 سال گذشته همین کاری را انجام می‌دادند که امروز انجام می‌دهند.
این گونه شرکت‌ها به احتمال زیاد 50 سال آینده هم کسب و کارشان را ادامه خواهند داد. به یاد داشته باشید که 10 سال طول می‌کشد که یک شرکت بزرگی شود. به بلند مدت فکر کنید. این آخرین درس از استراتژی وارن است. بسیاری از شرکت‌ها هستند که در سال اول شروع به کارشان مثل یک راکت به سرعت صعود می‌کنند. ولی چندین سال بعد با همان سرعت و شاید هم بیشتر مثل یک سنگ از آسمان سقوط خواهند کرد. از شرکت‌هایی که ممکن است توسط رقبا یا تکنولوژی‌های جدید از هم بپاشند اجتناب کنید. دنبال فقدان تغییر باشید. دنبال شرکت‌هایی باشید که با انجام کسب و کارهای بیشتر در آینده موفق خواهند شد. فصل 8. سرمایه گذاری هایتان را متمرکز کنید. از مدل سرمایه گذاری که بافت آن را مدل سرمایه گذاری کشتی نوح می نامد اجتناب کنید. چند سهم از این شرکت، چند سهم از آن شرکت. بهتر است مقدار کمی از سهام متنوع در سبد سهامتان باشد. پولتان را در چند سهم عمده سرمایه گذاری کنید. خیلی از متخصصان پیشنهاد می کنند که به سبد سهامتان تنوع بدهید، یعنی تعداد زیادی از سهام‌های مختلف را در آن واحد در سبدتان نگه دارید. این کار باعث می شود در صورتی که یکی از شرکت‌ها نزول کرد، باعث افت ارزش سبدتان نشود، ولی وارن بافت مخالف این نوع طرز فکر است. از نظر وارن بافت، تنوع بخشی الزاماً بهترین راه برای سرمایه گذاری نیست. سیاست بافت متمرکز کردن دارایی‌هایش است. او به سرمایه گذاری با حجم زیادی از پول در تعداد اندکی از شرکت‌ها علاقه دارد. اگر سهام مناسبی را پیدا کردید، چرا مقدار کمی از آن بخرید؟ او معتقد است که داشتن مقدار زیادی از چیزهای خوب شگفت‌انگیز است. تأکید بافت بر روی متمرکز کردن دارایی‌ها و پرهیز از تنوع بخشی یکی دیگر از کلیدهای فلسفه سرمایه گذاری اوست. حالا دیگر جای تعجب نیست که چرا فلسفه بافت برخلاف طرز فکر وال استریت است. پیشنهاد بیشتر کارگزاران متنوع کردن سبد سهام است. پیشنهاد آنها این است: تمام تخم مرغ‌هایتان را در یک سبد قرار ندهید. آنها ترجیح می‌دهند که شما کشتی نوح درست کنید و 2 سهم از آن و اقسام شرکت‌ها را در آن نگه دارید. ولی بافت مخالف آن است. بافت معتقد است از 5 تا 10 شرکت خوب با قیمت مناسب بیشترین سهام را بخرید. سوال بافت این است: چرا 1/20 پول خود را صرف خرید یک شرکت می‌کنید در صورتی که می‌توانید پولتان را بین 5 تا 10 شرکت عالی تقسیم کنید؟ وقتی بافت درباره شرکتی احساس بسیار خوبی دارد، خودداری نمی‌کند. در حقیقت او تمایل دارد مبلغ قابل توجهی را روی آن شرکت سرمایه گذاری کند. به عنوان مثال او مبلغ $1 میلیارد تقریباً در حدود 200 میلیون سهم را روی شرکت کوکاکولا سرمایه گذاری کرد. او 151 میلیون سهم از سهام شرکت امریکن اکسپرس را خرید. بیش از 2 میلیارد سهم از سهام پتروچاینا شرکت نفتی چین را به قیمت 488 میلیون دلار خرید. در حال حاضر دارایی او در شرکت پتروچاینا بیش از 1.2 میلیارد دلار است.
شرکت برکشایر هاتوی در سال 2004 فقط در 10 شرکت سهامی عام به صورت عمده سرمایه گذاری کرده بود. در بقیه زمانها عمده دارایی این شرکت فقط شامل 5 شرکت میشد. بافت بارها اثبات کرده بود که وقتی تعداد زیادی سهام از شرکت مناسبی را به قیمت مناسب می‌خرد، در بلند مدت این استراتژی متمرکز کردن بسیار خارق‌العاده عمل می‌کند. وقتی کسب و کار یک شرکت متقاعدتان می‌کند به جای خرید 15 تا 20 سهم با تمام قوا سهامش را بخرید. چارلی مانگر، نایب رئیس برکشایر هاتوی هم به سختی به عدم متنوع سازی اعتقاد دارد. حتی او از این هم فراتر می رود و معتقد است یک فرد یا یک مؤسسه اگر تمام داراییش را فقط در 3 شرکت خوب سرمایه گذاری کند ثروتمند خواهد شد و برای تمام عمر بی‌نیاز می گردد. او معتقد است 2 عامل صبر و عدم متنوع سازی باعث موفقیت شگفت‌آور بافت و برکشایر هاتوی بود. پس وقتی کارگزاران به شما اصرار کردند که سرمایه گذاری تمام داراییتان در یک سهم کار پرخطر و غیر منطقی است و ممکن است باعث از بین رفتن تمام داراییتان شود، به یاد داشته باشید که بافت مالک 44 میلیارد دلار دارایی از مالکیت 474998 سهم از سهام شرکت برکشایر هاتوی است. نگهداری سهام شرکت GEI هم مسئول بخش عمده‌ای از دارایی بنجامین گراهام بود. مانگر معتقد است وقتی موقعیتی مانند یک کسب و کار عالی با یک مدیر عالی‌تر فراهم می شود، اشتباه بزرگی است اگر از آن استفاده نکنیم. چرا برای پیدا کردن یک شرکت خوب با قیمت مناسب به منظور خرید میزان قابل توجهی از سهام آن شرکت صبر نکنیم و به جای آن روی 27 صندوق سرمایه‌گذاری آبکی یا 27 سهام مختلف سرمایه گذاری کنیم؟ چطور از مزایای روش سرمایه‌گذاری بافت استفاده کنیم؟ 3 نکته زیر را به کار گیرید. وقتی در حال تدارک یک سبد سرمایه گذاری هستید، هدفتان این باشد که بیش از 10 سهم نداشته باشید. متخصصین معتقدند تنوع بخشی باعث افزایش میزان بازده سبد سهام می شود، ولی بافت برخلاف آن فکر می کند. پس تلاش کنید 5 تا 10 سهامی را که تمایل به مالکیت آن را در 5 تا 10 سال آینده دارید پیدا کنید. بعد از آن صبر کنید تا به قیمت مد نظرتان برسد. به قیمت مناسب که رسیدند بخرید و از همه مهمتر صبور باشید. اطمینان حاصل کنید که سهامی که می‌خرید با معیارهای بافت همخوانی داشته باشد. بهترین سهام‌ها باید دارای کسب و کارهای با دوام، حتی ملال‌آور، با مدیران صادق و قوی باشند. درباره عملکرد شرکت تحت مدیریت حال حاضر آن مطالعه کنید. بعد صبر کنید تا به قیمت مناسب خرید برسند. شهامت به خرج دهید. اکثر سرمایه‌گذاری‌های عمده بافت زمانی صورت گرفت که بازار در حال نزول بود و دیگران جرأت خرید و فروش را نداشتند. متمرکز کردن سبد سهام برخلاف متنوع سازی آن حتی به متمرکز شدن ذهن کمک می‌کند. چطور؟ وقتی تخم مرغ‌هایتان را در سبدهای مختلف می‌گذارید، به احتمال زیاد تمرکز بر روی آن را از دست خواهید داد. فصل 9. بیش از حد فعال نباشید. بیکار بودن را تمرین کنید. زمانهایی که بیکارید نشانه آن است که به زودی یک سرمایه گذاری عالی خواهید داشت. انرژی که هر روز در ساختمان مبادلات سهام در نیویورک صرف می شود سرسام‌آور است. به طور متوسط در هر روز بیش از 1 میلیارد سهام دست به دست می چرخد. این سرعت دیوانه کننده معمولاً به دیگر بازیگران صحنه سرمایه گذاری هم منتقل می شود. تعداد زیادی نوسانگیر و دلال در بازار حضور دارند که امروز سهامی را می خرند و در چند روز آینده تمایل به فروش آن دارند.
به معنی واقعی کلمه هزاران صندوق سرمایه‌گذاری و مؤسسات مالی در بازار حضور دارند که هر روز، هر هفته و هر ماه اقدام به سبدگردانی می‌کنند. حتی سرمایه‌گذاران جز نیز تحت شعاع قرار می‌گیرند. یکی از اشتباهات رایج در بازار سهام این است که اگر می‌خواهی در این بازار موفق شوی باید به صورت مستمر خرید و فروش کنی. ولی حداقل یک سرمایه‌گذار افسانه‌ای وجود دارد که برخلاف تمام این اشتباهات رایج عمل کرده است. وارن بافت که بدون شک بزرگترین سرمایه‌گذار تمام دوران‌ها بوده، عدم فعالیت بیش از حد را یکی از خصیصه‌های سرمایه‌گذاران هوشمند می‌داند. او معتقد است که سرمایه‌گذاران هوشمند دارای این قابلیت هستند که در حال چرت زدن پول بسازند. او عدم فعالیت بیش از حد و رخوت را برای سرمایه‌گذاران تحسین می‌کند و آن را اساس فلسفه سرمایه‌گذاری خود می‌داند. رخوت، عدم فعالیت، چرت زدن در مسیر رسیدن به ثروت چطور امکان پذیر است؟ مگر سرمایه‌گذاری یک فعالیت سریع در مسیر تنگ و باریک نیست؟ در یک کلام نه. بافت از چیزی که خودش آن را بیش فعالی می‌داند به شدت پرهیز می‌کند. اگر در حال حاضر مالک سهام خوبی هستید، هیچ حرکت خوبی نیست. یک بررسی اجمالی در سال 2004 آشکار کرد که از میان 6 شرکت بزرگی که بافت بیشترین میزان سرمایه‌گذاری را در آن شرکت‌ها داشته، آخرین تغییرات بدین ترتیب بوده است: مودیز در سال 2000، امریکن اکسپرس در سال 1998، کوکاکولا در سال 1994، ژیلت در سال 1989 و شرکت واشنگتن پست در سال 1973. این دقیقاً آن چیزی نیست که کارگزاران از بافت عزیز انتظار داشتند. بافت علاقه‌مند به خرید سهام است، ولی فروش آن یک داستان کاملا متفاوت است. او سرمایه‌گذاران مستعد فروش را به زنبوری تشبیه می‌کند که از یک گل به گل دیگر نقل مکان می‌کند. نصیحت او این است: اگر در حال حاضر روی گل مناسبی نشسته‌اید، همانجا بمانید. در برابر وسوسه بیش فعالی از خود مقاومت نشان دهید. بافت به واسطه صبر و فعالیت نکردن به موفقیتی بزرگ دست یافت. بیشتر سرمایه‌گذاران به شدت بی‌صبر و بیش فعال هستند. بافت معتقد است این گونه خرید و فروش‌های مکرر برای ثروت شما خطرناکند. تکرار پی در پی خرید و فروش سهام منجر به هزینه‌های فراوانی مثل کمیسیون معاملاتی و مالیات بر درآمد می‌شود، در حالی که مالکیت بلند مدت سهام معاف از این گونه هزینه‌هاست. صرفاً به منظور معامله کردن معامله نکنید. تکرار زیاد و به دفعات خرید و فروش نشانه بیش‌فعالی است. این گونه سرمایه‌گذاران بیشتر به سمت ضرر میل پیدا خواهند کرد تا سود. مالیات بر خرید و فروش بیش از حد سهام از سوی بیشتر سرمایه‌گذاران نادیده گرفته می‌شود. بافت به این نکته اشاره می‌کند که صرفاً به دلیل مالیاتی که باید برای خرید و فروش سهام به دفعات زیاد پرداخت کرد، نگهداری یک سهم در طولانی مدت خیلی بهتر از خرید این سهم و فروش آن یکی به دفعات زیاد است. به بیان دیگر، مالیات بر درآمدها سود سهامداران را از بین می‌برد. جان سی باگل، مؤسس افسانه‌ای صندوق سرمایه‌گذاری مشترک خانواده ونگارد و یکی از بزرگترین هواداران بافت، با او هم‌عقیده است. او بیش از یک قرن به افرادی که تمایل به سرمایه‌گذاری داشتند درباره هزینه‌های نامرئی سرمایه‌گذاری اخطار داد. باگل معتقد است در سرمایه‌گذاری به غیر از هزینه‌های کمیسیون و مالیات، هزینه‌های دیگری هم وجود دارد که سرمایه‌گذاران از وجود آنها بی‌خبرند. به عنوان مثال، هر صندوق سرمایه‌گذاری مشترکی که بر مبنای دریافت کمیسیون است، نه تنها چند درصد به عنوان کمیسیون دریافت می‌کند، بلکه درصدی هم از ارزش ذاتی سهام‌ها به عنوان هزینه‌های معامله، فعالیت و غیره دریافت می‌کند. همانند مالیات، در بلند مدت این گونه هزینه‌های نامرئی سود خالص سرمایه‌گذاران را از بین می‌برد. حتی بسیاری از سرمایه‌گذاران از پرداخت این گونه هزینه‌ها بی‌اطلاع‌اند. باگل میگوید هرچه بیشتر معامله کنید، پول بیشتری از دست می‌دهید. برای سرمایه‌گذاران بزرگی مانند بافت و باگل، بیکاری به معنی به ندرت خرید و فروش کردن آن است. البته این معنی دیگری هم دارد. یعنی تا زمانی که لازم است منتظر می‌مانیم تا موقعیت خرید فراهم شود. حتی اگر 1 سال هم موقعیت خرید خودش را نشان ندهد، بافت با صبوری منتظر می‌ماند تا موقعیت فرا برسد. مهم نیست که چقدر طول خواهد کشید. بافت در سال 2004 هیچ معامله قابل توجهی نداشت. چندین سال قبل بافت تخمین زده بود که در 50 تا 61 سالگی که او مشغول سرمایه‌گذاری بوده، موقعیت‌های خوبی برای سرمایه‌گذاری پیدا کرده است. از زاویه دیگر، بدین معنی است که تقریباً در هر 1 سال از هر 5 سال، یعنی 20% زمانها،
هیچ موقعیت ارزشمندی برای خرید وجود نداشته است. اگر به خاطر نمی‌آورید، آخرین باری را که برای مدت 1 سال هیچ خریدی نداشته اید، احتمالاً در مسیر نادرستی قرار دارید. چطور می‌خواهید مطمئن شوید که هیجان بازار شما را در بر نگرفته و بیش از حد دست به تکرار خرید و فروش نمی‌زنید؟ به اصول بافت که در زیر به آن اشاره می‌شود توجه کنید. معامله‌گر 10 ساله باشید، نه یک معامله‌گر روزانه یا یک نوسانگیر. کلید سرمایه‌گذاری موفقیت در بلند مدت است. مالکیت شرکت‌های بزرگ در بلند مدت به شما در داشتن بازده بهتر نسبت به بخش اعظمی از سرمایه‌گذاران فعال کمک می‌کند. برای به دست آوردن موفقیت بیشتر به اشتباه بیش از حد معامله نکنید. این اصل توسط مربی بزرگ UCLA جان وودن فراگیر شد و بافت متعهد به انجام آن است. زمین و زمان را به هم ندوزید. به گروه‌های مشتاق و نگرانی که به خاطر معامله می‌کنند نپیوندید. اگر در حال انجام این کارها هستید، برای خودتان سرگرمی دیگری پیدا کنید. مراقب هزینه‌های نامرئی باشید. وقتی وارد دنیای سرمایه‌گذاری می‌شویم، کمتر چیزی به رایگان پیدا می‌شود. اگرچه با کم کردن مالیات و گریز از هزینه‌ها می‌توانید در بلند مدت به نفع خودتان کار کنید. نه به این معنی که هزینه‌های سنگین کمیسیون و یا هزینه‌های صندوق‌های سرمایه‌گذاری را نپردازید. بدین معنی که از خرید و فروش بی‌دلیل و به کرات اجتناب کنید. یعنی صبور باشید و به پول اجازه رشد مرکب بدهید. یعنی سوالات زیادی را از خودتان بپرسید. امیدنامه صندوق‌های سرمایه‌گذاری را بخوانید و به پیشنهاد مطبوعات برای خرید فلان سهم اعتنا نکنید. به برنامه خودتان عمل کنید. در زمان شک و تردید سست باشید. سست بودن بهتر از تراشیدن هزینه‌های غیر ضروری است.